سلام، وقتت بخیر. به کانال خود درگیری خوش اومدی. اگه تو هم مثل من بیکاری و گذرت الکی به کانالم افتاده، ممنون میشم اول به کانالم سابسکرایب کنی، ویدیومو تا آخر ببینی و در نهایت لایکش کنی. بریم که شروع کنیم. خوب به جملاتی که میخونم گوش بده و اگه جوابت به هر کدوم از سوالایی که میپرسم مثبته، یه امتیاز به خودت بده. به خودت یک امتیاز بده اگر به جوکای خودت میخندی. بد غذایی. دیدن آمپول زدن دیگران تو رو اذیت میکنه. تا حالا ارتودنسی داشتی. از تنها تو خونه موندن میترسی. دوست پسر داری. تا حالا مو رنگ کردی. بیدلیل میزنی زیر گریه. زمین خوردن دیگران برات خنده داره. اتاقت شلوغ و کثیفه. آخر یه فیلم غمگین گریه میکنی. کلاه میپوشی چون موهات کثیفه و حوصله شستن سرتو نداری. لباسای خاصی میپوشی چون فکر میکنی خفن به نظر میای. اگه احساس کنی گوشیت تو جیبت نیست پنیک میکنی و فوراً دنبال گوشیت میگردی. خودت تا حالا موهاتو کوتاه کردی. به نیش زنبور آلرژی داری. عکس سلبریتی کراشت روی بک‌گراند گوشیته. از هواپیما میترسی. معمولاً مودی هستی. شبا قبل از خواب عروسک پولیشیتو بغل میکنی. توجه کردن به دیگران برات سخته. تجربه دنبال شدن توسط سگ ولگردو داری. زود حوصلت سر میره. طرفدار این تئوری هستی که زمین صافه. آهنگ مورد علاقت رو انقدر پشت هم گوش میدی تا حالت ازش به هم بخوره. راجع به سنت معمولاً دروغ میگی. موقع گریه از خودت عکس انداختی. سوزوندن حشرات با کبریت رو امتحان کردی. مسیج هاتو نادیده میگیری چون میخوای تنها باشی. اجازه میدی پتت، سگ یا گربت توی تخت باهات بخوابه. وقتی خونه تنهایی با خودت حرف میزنی. تا حالا به در شیشه‌ای برخورد کردی که فکر میکردی بازه. اصلاً در خودت نمیبینی که یه روز کامل به گوشیت نگاه نکنی. به آدم فضایی‌ها معتقدی. اگر تا آخر ویدیو اومدی و امتیاز خودتو جمع زدی، ممنون میشم که برام کامنتش کنی. در ضمن هیچ انگیزه خاصی از مطرح کردن این سوالها نبود جز اینکه یک کوچولو بیشتر راجع به خودت فکر کنی. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.